بازم اولند و گستاو و باز هم دفاع عالی، باز هم گیلبرت و فلاویو در منطقه 2 این بار هنرنمایی میکنه. 14مین امتیازم برای پروژه ثبت میشه. خوشحال گیلبرت و فلاویو 2 متر قد اوست، بازیکن 30 ساله به صحبتگوی پینتور هم باشد گردش. بازم صلح این بار به خارج زمین میرسه، بلکه موجی او بلافاصله جاشو به ماسیمو کلاچ 14-10 این پاس پشت یا شاندن کمک میکنه خودشو میرسونه